به نام خالق هستی، شاهراه ثروت، فصل ششم، بخش 3. وقتی بازار سهام اعلام می کند معامله این برنامه متوقف شده است، منظور این است که این برنامه های رایانه‌ای متوقف شده‌اند. اگر رایانه ها بگویند بفروشید، بازارها سقوط می کنند. اگر رایانه ها بگویند بخرید، بازارها رونق می گیرند و سپس سقوط می کنند. به عبارت دیگر، قیمت‌ها می‌توانند بدون هیچ گونه دلیل اساسی یا تجاری بالا بروند یا پایین بیایند. ممکن است قیمت یک سهام هیچ ارتباطی با ارزش شرکت مربوط نداشته باشد، زیرا رایانه‌ها عرضه یا تقاضای مصنوعی ایجاد می‌کنند. اگر دوران شرکت‌های اینترنتی را به خاطر بیاورید، شرکت‌هایی که اصلاً وجود خارجی نداشتند، بلکه فقط ایده‌های خوبی بودند، میلیاردها دلار ارزش پیدا کردند و در این میان قیمت سهام شرکت‌هایی که دارای ارزش واقعی بودند همزمان با اتمام دوران رونق شرکت‌های اینترنتی روند نزولی به خود گرفت. من باید به عنوان سرمایه گذاری کهنه‌کار در دوران جدید نظام سرمایه گذاری به قدر کافی باهوش باشم تا برای سودهای سرمایه‌ای، گردش نقدینگی، اهرم وام و مزایای مالیاتی سرمایه گذاری کنم و علاوه بر آن برتر از غوغاهایی باشم که این جوانک‌های زرنگ و ابررایانه ها در بازار به راه می اندازند. به عنوان مثال، اخیراً سهامی خریدم بدون آنکه کنترلی رویش داشته باشم، زیرا شرکت مزبور در زمره شرکت‌های صنعتی قدیمی است و همیشه به طور ثابت 11% سود سهام می‌دهد. وقتی قیمت سهام در خلال سقوط اخیر بازار کاهش یافت، این سهام را خریدم، چون به این ترتیب بابت خرید آن پول نقد کمتری می پرداختم. لذا هر از گاهی دارایی‌های کاغذی می خرم. ترجیح می دهم این کار را با پول نقد انجام دهم. من به عنوان فردی عادی که هیچ کنترلی روی شرکت ندارم از اهرم وام استفاده نمی کنم. من فقط با آن میزان پول نقدی سرمایه گذاری می کنم که اگر در اثر اشتباه از دست دادم لطمه ای نبینم. اگر قیمت آن سهام خاص بالا برود، ممکن است آن را بفروشم، زیرا سرمایه گذاری برای پول نقد و نیز سود سرمایه ای را دوست دارم. اگر بتوانم هم پول نقد دریافت کنم و هم سود سرمایه، بازده سرمایه گذاریم افزایش می‌یابد. برای اینکه در عرصه املاک سرمایه گذار خوبی باشیم، به 3 مؤلفه نیاز داریم. آنها عبارتند از: 1. شرکای خوب. به قول دونالد ترامپ، نمی توانید با شرکای بد معامله خوبی داشته باشید. این به آن معنا نیست که شرکای بد انسانهای بدی هستند. ممکن است برای شما شرکای بد یا اشتباهی باشند. بازدهی پروژه مجتمع 300 واحدی من منوط به داشتن شرکای خوب است. شرکای من کیم، همسرم، کن و رس هستند. ما با هم معاملات بسیاری انجام داده ایم و پولهای زیادی به دست آورده ایم. همچنین با مشکلات بسیاری مواجه شده ایم و در خلال حل این مشکلات به شرکای باهوشتر و بهتری تبدیل شده ایم. 2. تأمین مالی خوب. املاک در وهله نخست عملکردی مبتنی بر تأمین مالی است. بسیاری از مردم میگویند موقعیت. من میگویم تأمین پول. اگر بتوانید با شرایط خوبی تأمین مالی کنید، معامله سودآوری خواهید داشت. اگر منابع مالی خوبی تهیه نکنید، معامله خوبی نخواهید داشت. برای روشن شدن منظورم فرض می‌کنیم فروشنده میگوید من برای کل مجتمع 17 میلیون دلاریم 35 میلیون دلار می‌خواهم.
اگر فروشنده به من اجازه بدهد بابت این 35 میلیون دلار وامی 30 ساله با سود $1 در ماه بگیرم و در پایان این مدت 35 میلیون دلار پرداخت کنم، این معامله را میپذیرم و قیمتی را که فروشنده میخواهد به او میدهم. با میزان $1 در ماه به مدت 30 سال میتوانم بابت یک ملک 17 میلیون دلاری 35 میلیون دلار بدهم. همانطور که در دنیای مالی میگویند اگر شرایط مرا تأمین کنی قیمتی که میخواهی را به تو پرداخت میکنم. میدانم که برخی از شما فکر میکنی 35 میلیون دلار رقم بسیار مضحکی است، اما در واقع اینطور نیست. در دنیای تأمین پول پرداختن قیمت‌های مضحک بسیار معمول است. اغلب مواقع فقط این مطرح است که خریدار و فروشنده چه کسانی باشند و برای استفاده از قدرت تأمین مالی برای دستیابی به اهدافشان چه توانایی داشته باشند. به عنوان مثال چند سال قبل زمینی در نزدیکی دفتر من به فروش گذاشته شد. وقتی از کارگزار قیمت را پرسیدم او گفت 2 میلیون دلار. من خندیدم و گفتم شوخی میکنید و رفتم. من فکر میکردم ملک مزبور در نهایت 750,000 دلار ارزش داشت. امروز یک هتل زنجیره‌ای بزرگ در این ملک کم ارزش ساختمان بسیار زیبایی را بنا نهاده است. نمیدانم این تکه زمین امروز چقدر ارزش دارد، اما به طور حتم ارزش آن بیش از 2 میلیون دلار است. به گفته دوستم کن مک‌ردی، کسی که نقشه بهتری دارد برنده می شود و همانطور که دونالد ترامپ می گوید بزرگ بیاندیشید. هر بار که از مقابل این ملک می گذرم به خودم می گویم بزرگتر فکر کن. 3. مدیریت خوب. یکی از دلایل اطمینان خاطر من نسبت به مجتمع 17 میلیون دلاریم این است که شرکای خوبی دارم. کن یک شرکت مدیریت املاک دارد و شریکش رس مالک یک شرکت توسعه املاک است. در پاراگراف‌های بعدی در خصوص اینکه چطور مدیریت و توسعه املاک نقشی حیاتی در افزایش اجاره بها، کاستن از هزینه‌ها و افزایش ارزش افزوده دارند بیشتر توضیح خواهم داد. اگر من شرکای بد، تأمین مالی بد و مدیریت بدی داشتم، معامله مجتمع 300 واحدی هم می توانست یک فاجعه مالی باشد. اگر من تنها فرد سرمایه گذار بودم، سرمایه گذاری نمی کردم. این پروژه خیلی بزرگ و پیچیده است. وقتی بر این 3 مؤلفه یعنی شرکای خوب، تأمین مالی خوب و مدیریت خوب کنترل دارم، تمایل بیشتری دارم که از اهرم وام استفاده کنم. چنانچه امکان کنترل بر فرایند سرمایه گذاری را نداشته باشم. احتمالاً از تأمین مالی به صورت وام استفاده نمی کنم. اگر سرمایه گذاری مزبور با ریسک بیشتری همراه باشد، خواه در زمینه خرید و فروش یک سهام یا کالا، ترجیح می دهم فقط میزانی از پولم را درگیر کنم که توان از دست دادنش را دارم. سودهای بالاتر با ریسک کمتر. قصد دارم اعتماد خود به سرمایه گذاری را ضمن تشکر از شرکایم و امکان نظارت و کنترل بر پروژه مجتمع 300 واحدی بیشتر شرح دهم. اینکه چرا مایلم از اهرم مالی بسیاری استفاده کنم، چرا به ریسک پایین باور دارم، چطور پول بیشتری به دست می آورم و چگونه مالیات‌های کمتری می دهم. 3 روش سرمایه گذاری پیشرفته تر هم وجود دارند که نیازمند سطح بالاتری از هوش مالی هستند. این 3 روش اهرمی پیشرفته عبارتند از پول سایر مردم، بازده سرمایه گذاری و نرخ بازده داخلی. 1. پول سایر مردم. راه‌های بسیاری برای استفاده از پول سایر مردم وجود دارد. منطقه سرمایه گذاری روی ساختمان 300 واحدی از اهرم 80% استفاده می کنم. نخست اینکه مزیت استفاده از پول بانک این است که پول معاف از مالیات است. سایر مزایای پول بانک به شرح زیر می باشد.
ارزش افزوده من 100%، بانک 0%. 2. درآمد من 100%، بانک 0%. 3. مزایای مالیاتی من 100%، بانک 0%. 4. استهلاک من 100%، بانک 0%. همونطور که میبینید بانک 80% از پول را تامین میکنند، در حالی که من 100% از مزیت‌های آن را به دست میآورم. چه شریک خوبی! 2. بازده سرمایه گذاری، مفهومی که برای بسیاری از سرمایه گذاران گیج کننده است، بازده پولشان است. به عنوان مثال وقتی شما مطبوعات مالی را مطالعه می کنید می بینید که بسیاری از صندوق‌های مشترک سرمایه گذاری مدعی 10% رشد هستند، اما پرسش من این است: آیا هیچ مقدار از این 10% به سرمایه گذار تعلق می گیرد و معیار آنها برای سنجش این رشد 10% چیست؟ برخی از صندوق‌ها این 10% رشد را برای مبنای افزایش قیمت سهام صندوق ارزیابی می‌کنند. به عنوان مثال اگر 1 سال قبل قیمت هر سهم از این صندوق $10 بود و امروز قیمت آن $11 است، آنها ادعا می‌کنند 10% بازده داشتند. در این مورد سود مزبور بر اساس سودهای سرمایه محاسبه شده است. من به عنوان سرمایه گذاری که برای سودهای سرمایه و نیز گردش نقدینگی سرمایه گذاری می کنم، تنها سودی که برای خود پیش بینی می کنم گردش نقدینگی است. به عنوان مثال اگر 10% سرمایه گذاری کنم و هر سال پس از پرداخت مالیات 1% از محل گردش نقدینگی در جیبم بگذارم، سود من 10% است. من سود حاصل از ارزش افزوده دارایی را در نظر نمی گیرم، زیرا فقط یک تخمین است و فقط زمانی واقعیت پیدا می کند که من آن دارایی را بفروشم. تنها تفاوت در اینجاست که یک معیار بازده سرمایه گذاری قیمت سهام و معیار دیگر آن پولی است که در جیبم میگذارم. من معمولاً هر دو را میخواهم، 10% از محل ارزش افزوده دارایی و 10% به صورت نقدی در جیبم، اما گردش نقدینگی تنها سودی است که در عین حفظ داراییم میتواند به طور ملموس اندازه‌گیری شود. برابری مشارکت‌های طرح بازنشستگی کا 401 با پول خود فرد. نکته گیج کننده دیگر این است که برنامه ریزان مالی ادعا می کنند شرکت‌ها در صندوق بازنشستگی شما با سهم برابر مشارکت می کنند. اگر این برابری به صورت دلار به دلار تا درصدی معین باشد، مشاور مالی ممکن است ادعا کند که این سرمایه گذاری با سود 100% است، اما از نظر من اینطور نیست. نگرش من نسبت به برابری سهم مشارکت ها این است که شرکت فقط پول مرا با مقدار بیشتری از پول خودم در این صندوق ها سرمایه گذاری می کند. به عبارت دیگر مشارکتی که شرکت از آن خودداری می کند و سپس به آن اقدام می کند همچنان پول خود من است. این پولی است که شرکت در هر صورت باید به من می پرداخت. این بخشی از کل پاداش من و جزء هزینه‌های شرکت است. وقتی درباره سودهای اهرمی صحبت می‌کنم، منظورم پول کسی دیگر است، نه پول خودم. اهرم بیشتر، سودهای بالاتر. دلیل اینکه اهرم تا این حد اهمیت دارد این است که هر چقدر اهرم بیشتر باشد، سود بیشتری نصیبتان می شود. به عنوان مثال اگر من با پول خودم یک واحد استیجاری $100,000 بخرم و سالیانه $10,000 درآمد خالص کسب کنم، سود نقدی این سرمایه گذاری نقدی 10% است. اگر $50,000 قرض بگیرم و همچنان بتوانم $10,000 سود ببرم، سود نقدی این سرمایه گذاری نقدی 20% است. اگر کل $100,000 را تأمین مالی کنم و همچنان $10,000 سود بگیرم، سود من نامحدود است. سودهای نامحدود به معنای پول برای هیچ است. $10,000 به جیبم سرازیر می شود بدون اینکه پولی از جیبم خارج شود. مستاجر هزینه‌ام را می دهد و من درآمد را کسب می کنم. کسب پول
در قبال هیچ. در مثال بعدی که در آن باز هم از مجتمع 300 واحدی استفاده می کنم شرح خواهم داد که چطور با استفاده از اهرم به سود نامحدود دست پیدا می کنم. من کار را با افزایش اجاره ها و تجهیز هر یک از 300 واحد به ماشین لباسشویی و خشککن انجام می دهم. نمودارهای زیر با اصطلاحات بسیار ساده نمونه کارکرد ارقام را نشان می دهم. صورت سود و زیان: درآمد $50 افزایش اجاره بها، $50 افزایش اجاره بها با در نظر گرفتن ماشین لباسشویی و خشککن. هزینه $10 در ماه بابت اقساط ماشین های لباسشویی و خشککن. ترازنامه: دارایی و بدهی. دارایی هیچ، بدهی ها $1000 بدهی بابت هزینه ماشین های لباسشویی و خشککن و تعمیرات هر ماه. $100 درآمد خالص در ماه از محل افزایش اجاره بها که نتیجه افزایش اجاره بهای واحدها برای جبران هزینه بازسازی، نمای خارجی و تجهیز هر واحد به ماشین‌های لباسشویی و خشککن است. این افزایش درآمد $100 در ماه حاصل معامله است که به طور 100% از طریق تأمین مالی یا وام انجام شده است. ما برای انجام امور بازسازی ساختمان از بانک پول بیشتری میگیریم. کنترل این پول در دست ماست. میزان افزایش درآمد ما بیش از میزان افزایش بدهی ماست. این $100 اضافی در حقیقت یک درآمد نامحدود است، زیرا تمام هزینه‌اش توسط بانک پرداخت می شود و تمام سودش به من تعلق می گیرد. این $100 افزایش درآمد در ماه ضرب در 300 واحد می شود. درآمد ناخالص حاصل از آن ماهیانه $30,000 افزایش می یابد و در سال $360,000 گردش نقدینگی بیشتر برایمان ایجاد می کند. این $360,000 سودی نامحدود است که معیار آن گردش نقدینگی است که در دستمان است، نه یک سود سرمایه ساختگی روی کاغذ. به طور خلاصه بانک 100% از پول مورد نیاز برای بهسازی را می‌دهد و ما درآمد افزوده را دریافت می‌کنیم. مستاجرها هزینه‌ها و اقساط رهن را پرداخت می‌کنند. 3. نرخ بازده داخلی یکی از معیارهای پیچیده‌تر، پیشرفته‌تر و اغلب گیج کننده بازده سرمایه گذاری نرخ بازده داخلی است. اگر سرمایه گذاران به واقع بر کار خود اشراف داشته باشند، می توانند با درک نرخ بازده داخلی بازده سرمایه گذاری خود را افزایش دهند. نمودار زیر در ساده ترین شکل ممکن این روش پیشرفته تر ارزیابی سودهای سرمایه گذار واقعی را شرح می دهند. صورت سود و زیان: درآمد بی نیاز از کار، هزینه استهلاک. ترازنامه شامل دارایی ها و بدهی ها. دارایی ها شامل ارزش افزوده و بدهی ها شامل استهلاک. به زبان بسیار ساده نرخ بازده داخلی معیاری است برای ارزیابی سودها و اهرم دیگری که یک سرمایه گذاری با کنترل و نظارت خوب میتواند ایجاد کند. 1. ستون درآمد بی نیاز از کار. اغلب مردم میدانند اجاره بهای ناخالص بخشی از ستون درآمد است، اما نرخ بازده داخلی معیار اندازه‌گیری اشکال دیگری از درآمد است. درآمد بی نیاز از کار مشمول نرخ‌های مالیاتی پایین‌تری نسبت به درآمد کار است. در ایالات متحده درآمد بی نیاز از کار مشمول مالیات‌های تأمین اجتماعی و خوداشتغالی نمی شود. به عبارت دیگر این مالیات‌ها در زمره هزینه‌های ستون هزینه قرار نمی‌گیرند که در اصل نوعی افزایش درآمد محسوب می‌شود. 2. ستون هزینه افت ارزش. در ایالات متحده اداره مالیات به برخی از سرمایه گذاران درآمدی افزوده می دهد که در واقع چیزی شبیه به یک هزینه است. این درآمد افت ارزش نام دارد. درآمد غیر واقعی نامی دیگر برای افت ارزش است. دلیل غیر واقعی بودن این درآمد
این است در جایی دیگر خود را نشان می دهد. به عنوان مثال فرض کنیم مالیات من $1000 است. اداره مالیات بر درآمد ممکن است به من اجازه بدهد برای سرمایه گذاری خودم $200 افت ارزش در نظر بگیرم و در نتیجه بتوانم فقط $800 مالیات بپردازم. این $200 اضافی درآمد غیر واقعی است یا پولی است که مجبور نبودم آن را بپردازم. این $200 پولی است که به جای اینکه آن را به دولت بدهم در جیب خودم باقی میماند. افت ارزش شامل اقلامی است همچون یخچال، پنکه‌های سقفی، فرش، مبلمان و سایر اشیایی که ارزش آنها به مرور زمان کاهش پیدا می‌کند. چنانچه شما مالک شرکت یا ملکی باشید، یک حسابدار مالیاتی می‌تواند این مطلب را برایتان شرح دهد. این در حالی است که برای سرمایه گذاران دارایی‌های کاغذی چیزی به عنوان افت ارزش وجود ندارد. 3. ستون بدهی استهلاک. شکل دیگری از درآمد سرمایه گذار استهلاک نام دارد. واژه‌ای پنداشتی برای بازپرداخت بدهی به صورت برنامه ریزی شده. وقتی بدهی خوبی دارید که فردی دیگر همچون یک مستاجر آن را برایتان پرداخت می کند. استهلاک برای شما تبدیل به درآمد می شود. به عبارت دیگر وقتی یک مستاجر بدهی مرا پرداخت می کند، پولی که پرداخت می کند در اصل درآمدی است که به جیب من می رود و موجب می شود بدهی من کاهش یابد و در عین حال پولم در جیبم بماند و آماده باشد برای فرصت سرمایه گذاری عظیم بعدی که با آن مواجه می شوم. به علاوه در حالی که مستاجرم بدهی مرا پرداخت می کند، من همچنان از تمام مزایای مالیاتی مرتبط با سرمایه گذاریم برخوردار می شوم. 4. ستون دارایی ارزش افزوده. ارزش افزوده به معنای افزایش ارزش دارایی است که برای شما درآمد محسوب می شود. این ارزش افزوده بر مبنای نگرش یک ارزیاب مبنی بر افزایش قیمت فروش بر مبنای فروش‌های رقابتی در این عرصه نیست. روش من برای محاسبه ارزش افزوده بر اساس افزایش درآمد در ستون درآمد من است. به عنوان مثال افزایش $360,000 درآمد حاصل از مجتمع مسکونی 300 واحدی را میتوان به عنوان ارزش افزوده ارزیابی نمود. البته این روش دقیقی برای تشریح نرخ بازده داخلی نیست، اما تا حدودی به شما نشان میدهد که چطور یک سرمایه گذار میتواند سود حاصل از سرمایه گذاری خود را خیلی بیشتر از آنچه اغلب سرمایه گذاران از محل سرمایه گذاری های کاغذی خود دریافت می کند افزایش دهد. حدس می زنم 95% از سرمایه گذاران هرگز اصطلاح نرخ بازده داخلی را نشنیده‌اند. پس شما اکنون باهوشتر و زیرکتر از 95% سرمایه گذاران هستید. استراتژی برون رفت. مزیت استراتژی برون رفت در خصوص مجتمع 300 واحدی باز هم استفاده از اهرم برای کسب ثروت حتی بیشتر است. به این معنا که به جای فرو ریختن ملک و مواجه شدن با مالیات‌های سود سرمایه با وام گرفتن مجدد پول خود را خارج می‌کنیم. ما می‌توانیم چنین کاری کنیم زیرا ارزش ملک را از طریق اصلاحات و مدیریت افزایش داده‌ایم. بانکی افزایش ارزش را مورد تایید قرار می‌دهد و ما می‌توانیم دوباره بابت آن وام بگیریم. با بالا بردن ارزش ملک و بازسازی و مرمت آن می‌توانیم بدون پرداخت مالیات پول خود را از ملک خارج کنیم و از طریق درآمد بیشتر وام بیشتری را عهده‌دار شویم. با قرض گرفتن به جای فروختن پیش پرداخت خود را پس میگیرم، در حالی که از مالیات معاف هستم و میتوانم دارایی خود را نگاه دارم. در این مرحله درآمد ملک در واقع سودی نامحدود است، زیرا ما هیچ پولی در این معامله سرمایه گذاری نکرده ایم و با این حال درآمد
کسب می‌کنیم. این بالاترین میزان اهرم است. فرض کنیم پس از 5 سال می‌توانیم مجدداً روی ملک وام بگیریم و 4 میلیون دلار معاف از مالیات به دست آوریم. این ارقام را می‌توانید در نمودار زیر ببینید. 4 میلیون دلاری که مجدداً وام گرفته این به جیب سرمایه گذاران می رود و حقوق اولیه صاحبان سهم و مقداری علاوه بر آن را به آنها باز می گرداند. مزیت بیشتر این کار در این است که ما کماکان کنترل مجتمع 300 واحدی را در دست داریم و مبلغ 280,000 دلار که به اقساط رهن اضافه شده از محل 360,000 درآمد افزوده پرداخت می گردد. با کسر 280,000 دلار افزایش هزینه از 360,000 دلار، افزایش درآمد اجاره 80,000 دلار به صورت درآمد بی‌نیاز از کار برایمان باقی می‌ماند. این 80,000 دلار سود بسیار زیادی است، زیرا سرمایه گذاران مبلغ سرمایه گذاری اولیه خود را دریافت کردند و با این حال گردش نقدینگی دریافت می کند. این پولی است که بدون تلاش به دست آمده است. سرمایه گذاران 4 میلیون دلار خود را پس می گیرند و خرید خانه یا آپارتمانی دیگری را از سر می گیرند. صورت سود و سرمایه شامل درآمد و هزینه. درآمد شامل 360,000 دلار درآمد افزوده، 4 میلیون دلار معاف از مالیات و هزینه 280,000 دلار اقساط سود اضافه با بهره 7%. ترازنامه شامل دارایی‌ها و بدهی‌ها. دارایی‌ها مجتمع آپارتمانی و بدهی‌ها 4 میلیون دلار به صورت بدهی اضافی. این نمونه است از بکارگیری کنترل و اهرم، نمونه از ثروتمند شدن در چارچوب قوانین نظام سرمایه‌داری جدید که بر مبنای آن استفاده از وام برای ثروتمندتر شدن است. به جای اینکه همچون کسانی که از قوانین نظام سرمایه‌داری قدیم پیروی می‌کنند سخت کار کنیم تا از بدهی خود خلاص شویم، سخت کار می‌کنیم تا راههایی برای گرفتن وام خوب بیشتر و استفاده از اهرم بیشتر بیابیم. شروع کردن با هیچ. برای برخی از شما یک ساختمان آپارتمانی 300 واحدی به قیمت 17 میلیون دلار سرمایه گذاری عظیمی به نظر می رسد. برای برخی از شما این سرمایه گذاری کوچکی است. 10 سال قبل خرید یک مجتمع 300 واحدی برای من و کیم کار بزرگی بود. 10 سال پس از این اطمینان دارم برایمان سرمایه گذاری کوچکی خواهد بود. کیم، کن و من در حال برنامه ریزی برای پروژه های بزرگتری هستیم. من و دونالد ترامپ در صدد اجرای پروژه عظیم در نزدیکی خانه من هستیم. پروژه‌ای که طی 10 سال آن را انجام خواهیم داد. 1. زاده شدن در خانواده‌ای فقیر و نداشتن سواد مالی به این معنا نیست که نمی‌توانید ثروتمند شوید. هستند مردمان بسیاری که ثروتمند زاده شده اند و می توانند یک مجتمع آپارتمانی 17 میلیون دلاری را بخرند و هیچ یک از آنها خودشان از هوش کافی برای یافتن تأمین مالی و مدیریت یک مجتمع آپارتمانی 300 واحدی برخوردار نیستند. به عبارت دیگر، نداشتن پول یا دانش مالی توجیهی برای شروع نکردن نیست. با این حال میلیاردها نفر از افراد اجازه می‌دهند مشکل نداشتن پول یا دانش مالی کافی آنها را از ثروتمند شدن باز دارند. آنها قادر به برداشتن نخستین گام نیستند و بسیاری از آنان اگر گام نخست را بردارند و سپس شکست بخورند، اشتباه کنند، پول از دست بدهند یا دچار مشکلاتی شوند، جا میزنند. به همین دلیل است که برای میلیاردها نفر از مردم یک پروژه 17 میلیون دلاری اغلب پروژه عظیم به نظر می رسد، حتی عظیمتر از رویاهایشان.
2. هوشمندانه آغاز کنید و گام‌های کودکانه بردارید. در سال 1989 نخستین سرمایه گذاری کیم یک آپارتمان 2 خوابه با یک حمام واقع در پورتلند اورگون به قیمت $45,000 بود. او $5,000 پیش پرداخت داده بود و ماهیانه $25 از آن درآمد کسب می‌کرد. او هنگام برداشتن گام نخست خود بسیار عصبی بود. امروز یک مجتمع آپارتمانی $17 میلیون برایش چیزی پیش افتاده است. او آماده پروژه های عظیم تری است. در سال 1997 کن مک با یک آپارتمان 2 خوابه با 2 حمام واقع در آریزونا شروع کرد. قیمت آپارتمان $115,000 بود و او $23,000 پیش پرداخت داد. او هر ماه $50 گردش نقدینگی داشت. امروز دارایی املاک او صدها میلیون دلار ارزش دارد. من نخستین ملک سرمایه گذاریم را در سال 1973 خریداری کردم. در آن زمان هیچ پول اضافی برای سرمایه گذاری نداشتم. هنوز در نیروی دریایی بودم و نخستین خانه ام را خریده بودم. به جای اینکه اجازه بدهم حقوق اندک و نداشتن پول مانعم شود، برای یک سمینار سرمایه گذاری که شهریه‌اش $385 بود ثبت نام کردم. طی چند ماه نخست اولین ملک سرمایه گذاریم را خریدم. یک آپارتمان 1 خوابه در جزیره مائوئی به قیمت $18,000. ملک مزبور ضبط رهن شده بود و بانک امیدی نداشت که از شرش خلاص شود. بانک به من اجاره داد با کارت اعتباریم $2,000 پیش پرداخت بدهم. پس از پرداخت رهن و هزینه کارت اعتباری، ملک مزبور ماهیانه $35 برایم درآمد ایجاد می کرد که سود زیادی است، زیرا من 100% این پول را از طریق وام تامین کرده بودم. وقتی به بانک اثبات کردم که می توانم ملک را اداره کنم، بانک به من اجازه داد 2 آپارتمان دیگر هم بخرم. حرفه سرمایه گذاری من شروع شده بود. حدود 1 سال بعد از آن هر یک از آپارتمان ها را در حدود $48,000 فروختم و تقریبا $90,000 در جیبم گذاشتم. برای یک سمینار $385 و پیش پرداخت هایی که با استفاده از کارت اعتباری پرداخته بودم سود بدی نبود. هرچند من این کار را انجام دادم، اما به افراد توصیه نمی کنم برای پیش پرداخت خانه از کارت اعتباری استفاده کنند، اما توصیه می کنم افراد قبل از سرمایه گذاری کتاب بخوانند و در سمینارها شرکت کنند. یکی از دلایلی که شرکت ریشتد سمینارهای سرمایه گذاری توانمندی برگزار می کند این است که من قویاً به قدرت ذهن انسان ایمان دارم. اذهان ما مهمترین اهرم ما هستند. ما در سمینارهایمان اساتید شگفت انگیزی داریم. باید اذعان کنم آنها معلمانی بهتر از من هستند. آنها نسبت به محتوای مطالب و انتقال آنها از تمرکز و دقت خیلی بیشتری برخوردارند. آنها به خوبی آموزش دیدند، در خدمت موفقیت شما هستند و از همه مهمتر به آنچه توصیه می کنند عمل می کنند. اغلب دانش آموزان گزارش می دهند که دوره‌های آموزشی ما ذهن آنها را به سوی دنیایی از فرصت‌های جدید می‌گشایند و آنها را با روش‌های متفاوت برای رسیدن به استقلال مالی و تغییر دادن زندگیشان برای همیشه آشنا می‌کنند. شما می‌توانید طی بازدید از وبسایت ما به اطلاعات بیشتری در این خصوص دست پیدا کنید. 3. رویاهای بزرگ داشته باشید. اغلب ما میدانیم باید به کودکان اجازه بدهیم رویا پردازی کنند. همین امر در خصوص بزرگسالان نیز صدق می کند. من و کیم به عنوان یک زوج رویاهای بزرگی داریم. رویاهای ما موجب می شوند زندگی مشترکمان همواره با ثروت، جوانی و نشاط عجین باشد. پروژه های سرمایه گذاری بزرگتر این امکان را فراهم می سازند که همواره دوشادوش یکدیگر بیاموزیم.
همچون یک تیم عمل کنیم و با هم رشد کنیم، نه جدا از هم. ما به جای اینکه پایین تر از سطح امکاناتمان زندگی کنیم، رویاهای بزرگ در سر داریم، می‌آموزیم و به دقت سرمایه گذاری می‌کنیم تا به سطحی فراتر از امکاناتمان دست پیدا کنیم. موضوع فقط پول نیست، بلکه زندگی است. من و کیم شخصاً فکر می‌کنیم زندگی کردن در سطحی پایین‌تر از رویاهایمان فاجعه است. در خاتمه، در تاریخ 9 و 10 آگوست سال 2007 وقتی بازارهای جهانی سقوط کردند، بسیاری از مردم نمی‌دانستند این سقوط به چه معناست. اغلب مردم نمی‌دانند این سقوط چه تأثیری روی زندگی‌هایشان خواهد داشت. اغلب مردم نمی‌دانند تغییرات قوانین در سالهای 1971 و 1974 چه تأثیری روی زندگیشان گذاشته است. امروزه حتی در ثروتمندترین کشور جهان یعنی ایالات متحده، میلیون‌ها تن از افراد تحصیل کرده و سخت کوش حتی اگر دستمزدهای بیشتری بگیرند درآمد کمتری دارند. پولی را که پسنداز می‌کنند ارزشش را از دست می‌دهند. خانه‌هایشان را که روز به روز از ارزششان کاسته می‌شود دارایی می‌پندارند و با استفاده از کارت‌های اعتباری هزینه‌هایشان را می‌پردازند. آنچه بر وخامت اوضاع می‌افزاید این است که به علت سقوط بازار میلیون‌ها تن از افراد تحصیل کرده و سخت کوش فکر می‌کنند سرمایه‌گذاری عملی مخاطره آمیز است و به دست آوردن سودهای بیشتر به معنای به جان خریدن ریسک‌های عظیم‌تر است. فقط عده معدودی هستند که می‌دانند کلید اهرم کنترل است و کلید کنترل هوش مالی است. خبر خوب این است که هر قدر هوش مالی شما بالاتر باشد، بدون نیاز به پول درآمد بیشتری کسب می‌کنید. در نظام سرمایه گذاری جدید واقعاً این امکان وجود دارد که از هیچ پول به دست می‌آورید. در عصر اطلاعات دانش بالاترین اهرم است. هرچه بیشتر بدون پول کسب درآمد کنید، معلوم می شود از بازده سرمایه گذاری و نرخ بازده داخلی بالاتر و ضریب هوش مالی بیشتری برخوردار هستید. از آنجا که ضریب هوش مالی معیار عددی سنجش هوش مالی است، پس سود نامحدود به معنای ضریب هوش مالی نامحدود است. بار دیگر که بانکدار و مشاور مالیتان به شما میگویند 5% سود پسنداز یا 10% سود صندوق سرمایه گذاری مشترک بازده عظیمی است، این مطلب را به آنها بگویید. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.